سلطان مراد اول در مرزهای غربی قلمروش در سال 1389 میلادی کشته شد. پسر و جانشین او سلطان بایزید اول امیدوار بود که موقعیت تضعیف صربستان و ازدواج او با خواهر استفان لازارویچ از هر گونه حمله بیشتر به دارایی‌های او در بالکان که در تجارتش تاثیرگذار بود جلوگیری کند. در مقابل شرق جایی بود که گسترش سرزمین‌های عثمانی توسط پدرش درگیری با سایر امارت‌های مسلمان ترکمان آناتولی را اجتناب ناپذیر کرده بود. تلاش‌های عظیمش برای مبارزات در شرق به او لقب یلدرم به معنای رعد و برق را به ارمغان آورده بود. جانشینی بایزید امارت‌های آناتولی را جسورتر کرد تا به اتحادی ضد عثمانی که توسط امیر کارمان علاءالدین بیگ شوهر خواهر بایزید برای مقابله با توسعه طلبی عثمانی تشکیل شده بود بپیوندند. سلطان بایزید پس از تامین امنیت مرزهای غربی خود به سرعت به سمت شرق حرکت کرد. ارتش او گرمیان را پس گرفت و آیدین را که با شاهزاده اش نیز ازدواج کرده بود به خاک خود ضمیمه نمود. او در این زمان امارت‌های ساروهان و منتشه را نیز به تصرف خود درآورد. بدین ترتیب عثمانی‌ها تمام غرب آناتولی را تحت کنترل داشته و قلمروهای آنها با کارمان در جنوب مرکزی آناتولی هم مرز بود. در سال 1391 بایزید دست نشاندگان خود یعنی استفان لازارویچ و مانوئل دوم را که اکنون امپراتور بیزانس بود احضار کرد تا کاستامونو در شمال مرکز آناتولی را تصرف نمایند. دستاورد اندکی حاصل شد و ارتش‌ها تا دسامبر همان سال به خانه بازگشتند. در بهار 1394 سلطان بایزید قسطنطنیه را محاصره نمود و ابتدا قلعه‌ای به نام گوزلجهیسار به معنی قلعه زیبا را در باریکترین نقطه بوسفور در حدود 5 کیلومتری شمال شهر در ساحل آسیا بنا نمود. با این حال دیوارهای قسطنطنیه در طول قرنها در برابر محاصره‌های زیادی ایستادگی کرده بود. تهدید عثمانی‌ها تنها برای بیزانس نبود و نیز برای رونق خود بر تجارت متکی بود و برای حضور مستمر در منطقه الگوی نامتناسبی از اتحادها را ایجاد کرد که با ظهور قدرت عثمانی به شکل متفاوتی پیچیده شد. اربابان مسیحی در برابر رقبای خود از عثمانی کمک خواستند. سلطان مراد اول در استراتژی کلی خود به ونیز متمایل شده بود، اما بایزید بیشتر به سیاست پدر بزرگش اورهان نزدیک بود که با جنوا علیه ونیز متحد گردید. خطرناکترین دشمن بایزید در بالکان پادشاهی مجارستان یکی از بزرگترین دولت‌های اروپا بود. از آنجا که در برابر حمله مغول در اواسط قرن 13 مقاومت کرده بود و با فرستادن مبلغان برای از بین بردن بدعت‌های مسیحیت ارتدوکس در خدمت منافع پاپ بود، به عنوان سنگر شرقی اروپای کاتولیک تلقی می‌شد. در سال 1394 تیمور فرمانده مغول به دنبال اتحاد در آناتولی بود و علاءالدین بیگ به آسانی این پیشنهاد را پذیرفت. با این اتحاد او قصد داشت پناهگاهی ارزشمند در برابر دو قدرت امپراتوری عثمانی و قاضی برهان الدین به دست آورد. زمانی که بایزید در والاچیا جنوب رومانی حضور داشت، علاءالدین بار دیگر با هدف تصرف آنکارا به قلمرو عثمانی حمله کرد. 1 سال قبل تزار بلغارستان ایوان شیشمان پایتخت موقت خود نیکوپولیس را از دست داد، در حالی که برادرش به یک دست نشانده عثمانی تقلیل یافته بود. از نظر بلغارها و دیگر حاکمان بالکان جنگ صلیبی فرصت بزرگی برای معکوس کردن روند فتح عثمانی و بازگرداندن بالکان از حکومت اسلامی بود. علاوه بر این مرز بین اسلام و مسیحیت به آرامی به سمت پادشاهی مجارستان در اروپای شرقی پیش می رفت و مجارها نیز در خطر حمله قرار می گرفتند. در سپتامبر 1396 بین ارتش صلیبی متشکل از مجارستان و چندین دولت اروپایی دیگر درگیری روی داد که از آن به عنوان جنگ صلیبی نیکوپولیس یاد می شود، زیرا یکی از آخرین جنگ‌های صلیبی در مقیاس بزرگ در قرون وسطی بود. با پیروزی عثمانی در نیکوپولیس امپراتوری دوم بلغارستان پایان یافت و ترک‌ها از تشکیل ائتلاف‌های اروپایی در آینده علیه خود جلوگیری کردند. در سال 1397 بایزید به آناتولی بازگشت و این بار بدون توجه به درخواست صلح علاءالدین گونیه را تسخیر کرده و او را اعدام نمود. در همین سالها محاصره قسطنطنیه توسط بایزید به محاصره بی‌امان تبدیل گردید و امپراتور مانوئل در دسامبر 1399 برای طلب کمک به اروپا رهسپار شد. در 21 دسامبر 1400 او به لندن رسید و توسط شاه هنری چهارم مورد استقبال قرار گرفت.
مانوئل متقاعد شده بود که هر کمکی که برای مقاومت در برابر بایزید نیاز داشته باشد به زودی انجام خواهد شد. اما به نظر می رسید که پول جمع‌آوری شده برای مانوئل در انگلستان ناپدید کرد. مانوئل وقتی 3 سال بعد به قسطنطنیه بازگشت متوجه شد که شرایط به شدت تغییر کرده است. شهر او با رویدادی که به نظر می رسید پایان قدرت عثمانی را پیش بینی می نمود از نابودی قریب الوقوع نجات یافته بود. شکست ارتش بایزید در آنکارا توسط سپاه تیمور لنگ. تیمور خود را جانشین چنگیزخان و وارث قلمروهای سلجوقی ایلخانی در آناتولی میدید، اما بایزید که به همین سرزمین‌ها دست درازی می‌کرد با تصرف سیواس پس از کشته شدن امیران قاضی برهان الدین احمد به دست قره عثمان رئیس قراقویونلوها در تابستان 1398 باعث گردید حوزه‌های نفوذ بایزید و تیمور در شرق آناتولی با یکدیگر تلاقی کنند. تیمور از بایزید خواست که او را به عنوان حاکمش بشناسد، اما بایزید به صراحت نپذیرفت. قره عثمان رئیس آقویونلوها که پایگاه آن در دیاربکر در جنوب شرقی آناتولی بود از تیمور درخواست کرد که در سال 1399 طولانی ترین سفر سلطنتی خود را آغاز کند که قرار بود 7 سال طول بکشد. اگرچه بین روابط عثمانی و تیموریان تنش وجود داشت، اما جنگی بین آنها نبود تا هنگامی که بایزید یکم از یک امیر وفادار به تیمور درخواست مالیات نمود. در سال 1400 میلادی تیمور سیواس را از عثمانی و بخش‌هایی از سوریه را از سلسله مملوک گرفت و سپس به سمت آناتولی حرکت کرد. بایزید با اکراه نیروهای خود را از محاصره قسطنطنیه فراخواند و آنها را در گرمای تابستان به سمت غرب فرستاد. عثمانی‌ها وقتی به نزدیکی آنکارا رسیدند خسته و تشنه بودند، اما فرصتی برای استراحت و تجدید قوا نداشتند. فرماندهان به بایزید توصیه کردند که موضعی دفاعی بگیرد و هنگامی که نیروهای تیمور عثمانی‌ها را عقب راندند به کوه‌ها عقب نشینی کرده تا تیمور را مجبور به شکستن صفوف و تلاش برای تعقیب آنها در زمین خودی و همچنین گرمای تابستان کند. با این وجود بایزید موضعی تهاجمی اتخاذ کرد و به سمت شرق حرکت نمود، اما هیچ اثری از تیموریان نیافت. تیمور لنگ که مخفیانه به سمت جنوب غربی حرکت کرده بود در پشت عثمانیان قرار گرفتند و با استفاده از چادرهای متروکه و منابع آب در همان مکانهایی که عثمانی‌ها قبلا اشغال کرده بودند اردو زده و مانع دسترسی مردان بایزید و اسبانشان به آب شدند. ارتش تیمور و بایزید در 20 یا 28 ژوئیه 1402 در دشت چوبوک شمال شرقی آنکارا مقابل هم ایستادند. تیمور لنگ حدود 140,000 سرباز را به میدان فرستاد، در حالی که ارتش بایزید در مجموع 85,000 نفر بود. نیروهای سوار نظام و پیاده نظام بایزید هسته ارتش او را تشکیل می‌دادند و در میان آنها ینیچری‌ها که اولین بار در زمان سلطان مراد اول از میان اسیران جنگی انتخاب می‌شدند حضور داشتند. همچنین دست نشانده‌های استفان لازارویچ از سربستان و وله‌ها از تسالی که اخیراً فتح شده بود گوش به فرمان سلطان بودند. حمایت بیشتر از طرف تاتارها بود که از شمال دریای خزر و دریای سیاه قبل از پیشروی تیمور به غرب فرار کرده بودند. این موضوع اخیراً مورد تردید قرار گرفته است و به نظر می‌رسد که این تاتارها ممکن است از قبایل ترکمان شرق آناتولی باشند. در میان نیروهای تیمور فرمانروایان سابق ناراضی امارت‌های آناتولی غربی نیز حضور داشتند. لشکرهای متخاصم به شکلی مشابه با فرمانروایان در مرکز که توسط پیاده نظام و سواران حمایت می‌شدند تشکیل گردیده بود. جنگ با حمله گسترده عثمانی‌ها آغاز شد، اما تیموریان با انبوه تیرهای کمانداران به مقابله برخاستند. استفان لازارویچ و شوالیه‌هایش که زره سنگین سیاه مقاوم در برابر تیرهای تیموریان پوشیده بودند 3 بار توانستند صفوف مغول را بشکنند. تیمور 32 فیل تعلیم دیده داشت. از پشت آنها مایع آتشزا معروف به آتش یونانی به سمت ارتش عثمانی پرتاب می‌کردند که ممکن است دلیل اصلی سردرگمی ارتش عثمانی باشد. تاتارها که در آغاز نبرد در جناح چپ ارتش عثمانی بودند در جریان جنگ تغییر سمت داده و به سمت تیمور رفتند. همینطور سربازان وفادار به اربابان آناتولی نیز تغییر جبهه دادند. ارتش عثمانی با از دست دادن هر دو جناح تنها توانست نیروهای باقی مانده خود را در مرکز جمع کند. وزیر اعظم علی چاندارلی پاشا، سلیمان محمد و عیسی چلبی با نیروهای خود میدان جنگ را ترک کردند. سرب‌ها توانستند یکی از پسران بایزید و خزانه را از دست مغولان نجات دهند و راهی قسطنطنیه شوند.
هرچند بایزید توانست با چند صد سوار به کوههای مجاور فرار کند، با این حال تیمور کوهها را محاصره نمود و سلطان را همراه پسرانش موسی و مصطفی و احتمالاً همسر سرب تبارش اسیر گرفت. قبل از تهاجم تیمور قلمروهای بایزید از رود دانوب تقریباً تا فرات کشیده شده بود. اکنون مرزهای عثمانی تقریباً به مقداری که پدرش در سال 1389 به او واگذار کرد کاهش یافته بود. محاصره 8 ساله قسطنطنیه به پایان رسید و تیمور سرزمین‌های تصرف شده را به امیران کارمان، گرمیان، آیدین، ساروهان و منتشه بازگرداند. همچنین ادعای خود در مورد بقیه قلمروهای بایزید در آناتولی را در یک حمله و غارت 1 ساله به اجرا درآورد. وقتی برای نوشتن داستان شکست بایزید در آنکارا آمدند، وقایع نگاران به دنبال توضیحی برای فاجعه‌ای بودند که بر سر عثمانی‌ها آمده بود. آشیک پاشازاده وقایع نگار قرن 15 بایزید را مسئول این شکست می‌دانست و او را فاسق می‌خواند، دیدگاهی که معاصران سلطان هم با آن موافق بودند. همچنین همسر سربش را به خاطر تشویق سلطان به شرابخواری سرزنش می‌کرد. او همچنین از وزیر بایزید چاندارلی علی پاشا به خاطر همدستی با مبلغان دینی که به اعتبار مذهبی آنها مشکوک بود انتقاد کرد. پیروزی تیمور به اندازه کافی تحقیرآمیز بود، اما برای نسل‌های بعدی بزرگترین علت پشیمانی مبارزه‌ای بود که در میان پسران بایزید در جریان بود. زیرا شاهزاده سلیمان، محمد و عیسی بلافاصله برای یافتن متحدانی برای حمایت از ادعاهای خود برای تاج و تخت اقدام کردند. پسر دیگر شاهزاده یوسف به قسطنطنیه پناهنده شده و به مسیحیت گروید. شکست در آنکارا طی 20 سال بعد جنگ داخلی و آشفتگی را در مقیاسی بی سابقه برای دولت عثمانی به ارمغان آورد. برخی وقایع نگاران عثمانی 1 قرن پس از نبرد آنکارا متأثر از سرنوشت بایزید نوشتند که تیمور او را داخل قفس آهنین در پیشروی پیروزمندانه خود در سراسر آناتولی با خود می برد. شکست سلطان بایزید موضوع محبوب نویسندگان، آهنگسازان و نقاشان غربی بعدی شد. آنها از این افسانه لذت بردند که او توسط تیمور به سمرقند برده شد و سعی کردند آن را با گروهی از شخصیت‌ها تزیین کنند. با این وجود مورخان این را داستانی خیالی می‌دانند. نویسندگان تقریباً معاصر عثمانی ادعا کردند که او به دست خود مرده است و نمی‌توانست شکست خود را تحمل کند. به نظر می‌رسد حقیقت درباره سرنوشت سلطان بایزید مبهم‌تر باشد. همانطور که شیلتبرگر در آن زمان گزارش کرده است، او به مرگ طبیعی در مارس 1403 در شهر آکشهیر در مرکز غرب آناتولی درگذشت. جسد او را مومیایی کرده و ابتدا در مقبره سلجوقی نگهداری کردند و سپس پسرش موسی از تیمور اجازه انتقال جسد پدرش را گرفت. طبق کتیبه روی مقبره‌ای که پسرش سلیمان برای او در آنجا ساخته است، او در سال 1406 به خاک سپرده شد. شکست بایزید آناتولی را زیر و رو کرد و بالکان را دچار اختلال شدید نمود. در طولانی مدت قسطنطنیه را قادر ساخت تا نیم قرن دیگر به عنوان پایتخت بیزانس ایستادگی کند.